رئیس جمهوری ایران امروز در یک سخنرانی از دولت‌های غربی انتقاد کرد. محمود احمدی نژاد گفت قدرت‌های زورگو از جمله آمریکا باید رفتارشان را با ملت ایران تغییر دهند. آقای احمدی نژاد در بخشی از سخنانش هم از باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا انتقاد کرده. از آقای اوباما ترجمه او چرا وارد شد؟ او که گفت ما می‌خوام تغییرات بدیم. او چرا دخالت کرد؟ او چرا اظهار نظر خارج از قاعده، خارج از عرف و خارج از ادب کرد؟ هی میگن ما میخوام با ایران گفتگو کنیم. بسیار خوب، ما اعلام آمادگی کردیم، ولی با این ادبیات البته اشتباه کرد. دستشون رو برابر ملت ایران باز کرد. مچشون باز شد. با گذشت بیش از دو هفته از دهمین انتخابات ریاست جمهوری و فروکش کردن اعتراض‌های خیابانی به نتایج آن، هنوز بسیاری از فعالان سیاسی، روزنامه‌نگاران و دانشجویانی که دستگیر شده بودند در زندانند و از وضعیت بسیاری از آنها خبری در دست نیست. عده زیادی از معترضان خیابانی هم هنوز در بازداشتند که از نام و اوضاع آنها هم خبری منتشر نشده. نهادهای بین‌المللی از وضعیت این بازداشت شدگان ابراز نگرانی می‌کنند. رعنا رحیم‌پور گزارش می‌دهد. محدودیت‌های اطلاع رسانی در ایران همزمان با شروع اعتراض‌های خیابانی هفته گذشته شدت گرفت. همین محدودیت‌ها باعث شده که خبرهای رسیده درباره بازداشت فعالان سیاسی زد و نقیض باشد. اما آماری که رسانه‌های دولتی ایران اعلام کردند، خبر از بازداشت حدود 500 نفر در روزهای گذشته می‌دهد. آمارهای غیر رسمی تعداد بازداشتی‌ها را چند برابر این رقم می‌داند. در بین بازداشت شدگان تقریباً از هر حزب و گروهی که به نوعی از نامزدهای رقیب محمود احمدی نژاد حمایت کردند یا از خود او انتقاد کردند افرادی دیده می‌شوند. ده‌ها نفر از اعضای جبهه مشارکت از جمله محسن میردامادی، سعید حجاریان، مصطفی تاج‌زاده، عبدالله رمضان‌زاده، داوود سلیمانی و محسن صفایی فراهانی هنوز در بازداشت به سر می‌برند. از سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی بهزاد نووی عضو شورای مرکزی این حزب و بعضی از اعضای شاخه تهران و اصفهان این سازمان در روزهای اخیر بازداشت شدند. از اعضای نهضت آزادی محمد توسلی رئیس دفتر سیاسی اون گروه و حدود 15 نفر از اعضای دیگر نهضت آزادی به زندان رفتند. محمد اطریانفر عضو حزب کارگزاران سازندگی ایران و محمد علی ابتعی و محسن امینزاده از ستادهای انتخاباتی میرحسین موسوی و مهدی کروبی هم در زندانند. اما موج بازداشت‌ها به فعالان سیاسی ختم نشد. شماری از روزنامه‌نگاران منتقد دولت آقای احمدی نژاد از جمله محمد قوچانی، سعید لیلاز و ژیلا بنی یعقوب همراهی زندان شدند. گزارشگران بدون مرز میگویند دست کم 17 روزنامه‌نگار در جریان ناآرامی‌ها بازداشت شدند. این تنها تعدادی از صدها نفری است که در جریان ناآرامی‌های اخیر بازداشت شدند. بر اساس بعضی گزارش‌ها صدها معترض به نتایج انتخابات هم در دو هفته اخیر بازداشت شدند، اما اطلاعات دقیقی درباره آنها در دست نیست. نزدیکان بعضی از فعالان سیاسی بازداشت شده به بی بی سی گفتند که در بسیاری از موارد بازداشت ها را افرادی که حکم قضایی در دست نداشتند انجام دادند. رعنا رحیم‌پور، بی بی سی. محسن رضایی نامزد انتخابات ریاست جمهوری اعلام کرده حضور نماینده‌اش در هیئت ویژه بررسی انتخابات مشروط به حضور نمایندگان دیگر نامزد هاست. آقای رضایی در نامه‌ای به دبیر شورای نگهبان تشکیل این هیئت را دیرهنگام توصیف کرده. شورای نگهبان پیشتر اعلام کرده بود هیئت ویژه‌ای برای جلب اعتماد نامزدهای معترض به انتخابات ریاست جمهوری تشکیل داده. در همین رابطه سخنگوی حزب اعتماد ملی هم اعلام کرده مهدی کروبی دبیر کل این حزب و دیگر نامزد انتخابات ریاست جمهوری دو شرط برای حضور نمایندهش در جلسه شورای نگهبان تعیین کرده است. اسماعیل گرامی مقدم به بی بی سی گفت این دو شرط عبارتند از تغییر دو نفر از اعضای شورای نگهبان که به طور مشخص از آقای احمدی نژاد حمایت کردند و همینطور رسیدگی به سایر 28 موردی که این نامزد انتخابات در کنار بازشماری آرا خواستار آن شده بود.
ایران میگوید آمریکا به معاون اول محمود احمدی نژاد برای شرکت در اجلاس مالی سازمان ملل متحد ویزا نداده. قرار بود پرویز داوودی در اجلاس مالی سازمان ملل متحد شرکت کند. دلیل ندادن ویزای آمریکا به معاون اول رئیس جمهوری ایران اعلام نشده و مشخص نیست که آیا حوادث اخیر ایران به این موضوع ارتباطی داشته یا نه. وزارت خارجه ایران امروز سفیر سوئد در تهران را فراخوانده. این اقدام پس از تجمع روز گذشته عده‌ای از معترضان به نتیجه انتخابات در مقابل سفارت ایران در سوئد انجام شد. دیروز حدود 150 تظاهرکننده ایرانی با سنگ‌پرانی به سفارت ایران در استکهلم حمله کردند. معترضان وارد محوطه سفارت شدند اما پلیس آنها را بیرون کرد.